من و خانمم که از اینجا اسباب کشی کردیم رفتیم توی خونه‌ای که باحال اینجا. وسایل مستاجر قبلیه. ما قراره بیاد بره. چی میدونم انقدر محکم گفت هماهنگ کردم میام میبرم که مثلا セールスマンの死の舞台に立つ俳優の夫婦 ببین سر راه از سوپرمارکت های باز بود یه چیز برای صبحونه بگی هیچی نداریم تو خونه. جانم یه مرتبه دیدیم از بالا صدای داد و جیغ اومد. رهنه جان پس پشت دست کرد تو موام فکرم تویی. واقعیتش والا این خانم اوضاع احوال درست درمونی نداشت. من فکر می‌کنم این یارو هم امشب به حساب اینکه این خانم هنوز اینجاست اومده بوده. اینو بپوش بریم کلانتری. میتونم اذیت میشم واقعا. خب من چی کار کنم دیگه؟ من یه رو باید پیداش کنم. داری انتقام میگیری ازش. 物語はやがて思いがけない結末へ名将アスガー・ファルハディが送る濃密な心理サスペンスセールスマン